دانشجوهایی هستید که درس سمینار رو گرفتید، بنابراین در آغاز راه پژوهش هستید. بنابراین خوبه که بدونید که اساساً یه مقاله پژوهشی چیه. اونچه که ما در این کارگاه بهش خواهیم پرداخت اینه که فقط موضوع مقاله پژوهشیه. اول بدون من اینو توضیح بدم کوتاه، چون البته تو اون یکی کارگاه هم گفتم، فقط جهت یادآوری سریع بگم. ما یه جور مقاله داریم که مقاله آموزشی توتوریاله. تو مقاله یه کسی که معمولاً این کسایی که اینجور مقاله ها رو می‌نویسن آدمای معروفن، اومده یه موضوعی رو یاد داده، آخرین نوآوری ها رو توی یه موضوعی آموزش داده و جنبست داده. معمولاً دانشجوهایی مثل ما اینجور مقاله نمی‌نویسه. یه مدل دیگه مقاله هست که به اصطلاح هم بهش میگیم ریویو پیپر، مقاله مروری. که مقاله مروری یا ریویو عبارت هست از این که یک شخص صاحب نظر، معمولا ریویو هم بازی شخص صاحب نظر می‌نویسه، مثلا از 50 تا 60 تا 200 تا 300 تا از آخرین مقالات نوشته شده تو اون زمینه خاص رو جمع کرده، به نوع خاصی طبقه بندی کرده، نقد کرده و تحلیل انتقادی کرده. به این میگیم ریویو پیپر. یکی از شانس‌های خوبی که شما ممکنه در آغاز سمینارتون پیدا بکنید اینه که یه دونه مقاله ریویو پیدا کنید رو موضوعی که میخواید کار کنید. چرا؟ برای اینکه بخش مهمی از کاری که شما قراره انجام بدید تو اون انجام شده. عملاً سمینار شما تموم شد. خب ولی ما هیچ کدوم از این مقاله ها رو امروز راجع بهشون صحبت نمی کنیم. ما در رابطه با ریسرچ پیپر صحبت، مقاله‌ای که مقاله پژوهشیه. ویژگی مقاله پژوهشی چیه؟ اینه که یک اصطلاحاً دو تا کلمه رو می‌خوایم باش آشنا بشیم. یکی contribution که فارسی من ترجمهش می‌کنم مشارکت یا بگیم سهم. contribution به چه معناست؟ ایده اولیه در نوشتن مقاله پژوهشی اینه که هر کی که قرار مقاله پژوهشی بنویسه باید یک اپسیلونی دنیای علم رو جلو ببره. یعنی اگر مرز دانش اینجاست یک کوچولویی جلوتر از مرز بره. خب اون کوچولویی که جلو میره بهش میگیم کانتریبیوشن. یعنی اگه موفق شد که اون کوچولو جلو برد و چاپ کرد، میگه که من این کانتریبیوشن رو در توسعه دانش داشتم. پس یاد گرفتیم که کانتریبیوشن یا مشارکت، یه مقاله پژوهشی باید کانتریبیوشن یا مشارکت داشته باشه. کلمه دیگه‌ای که امروز یاد میگیریم اورجینالیتی و همطور هم خانواده‌اش اورجینال. به چه معناست؟ شما میرید مثلا بازار میگید که من هارد فلان میخوام، میگه اورجینالش رو داریم، غیر اورجینالش هم داریم. اورجینالش مثلا فرض کنید آتومن، غیر اورجینالش 1/3 آتومن. چرا؟ اینجا ارزش اورجینال بودن معلوم میشه. اورجینال یعنی چی؟ اورجینال یعنی اینکه مثلا اگر نوشته کمپانی ایکس اینو تولید کرده، واقعا کمپانی ایکس اینو تولید کرده باشه. خب حالا ببینیم این اورجینال بودن یه مقاله معنیش چیه؟ مقاله اورجینال یعنی اینکه اون تعریف کانتریبیوشن داشتن رو داره. پس وقتی میگیم که یه کار پژوهشی اصیله، فارسیش میشه اصیل، یه کار پژوهشی اصیل اورجیناله، یعنی اینکه حرفی برای گفتن داره، تکرار حرف گذشتگان نیست. خب یه کلمه دیگه هم که تقریبا تو همین فضاست، اینویشن یا نوآوریه. میگن که مقاله شما اینویشنش چیه، نوآوریش چیه؟ شما پیش از اون چه که بتونید مقاله رو سابمیت کنید جواب این سوال رو برای خودتون داشته باشید و حالا خواهم گفت کجای مقاله اینو باید بنویسید. تعارف هم ندارید. نگاه کنید، نوشتن مقاله
درست برخلاف فرهنگ ما که ارزش‌های اخلاقی ما حکم میکنه که ما داشته‌ها و دستاوردهامون رو پنهان کنیم و تواضع به خرج بدیم، بگیم که نه ما کاری نکردیم. شما اگر در مقالت بگی که ما کاری نکردیم، مقالت رو رد میکنن. بنابراین دنیای علم دنیای تعارف و تواضع و چرا تواضعی که تو دنیای علمی هست یه جا به اصطلاح نمود پیدا میکنه، اونم این که معمولا میگن ننویسید من و ما، فعل مجهول به کار ببرید، که اونم الان تقریبا داره ور میفته. خیلی با این حرکت یه حرکتی به وجود اومده که خیلی اصلا مخالف این حرفن. میگه ببخشید مگه تو خودت اینو انجام ندیدی، برای چی داری تعارف میکنی، رو در وایسی میکنی؟ توجه میکنید؟ بنابراین در نگارش مقاله تعارف رو بذارید کنار، تواضع رو بذارید کنار، با شهامت، با اعتماد به نفس. اگه خودتون به این باور رسیدید که این کاری که کردید نوع مشارکت به حساب میاد، کارتون اصیل، تکرار کار دیگه ای نیست، روشن و شفاف بنویسید که حالا میگم خواهیم گفت که کجا بنویسید، ولی بنویسید که من کانتریبیوشنم توی این کار پژوهشی، توی این مانوسکریپت یا پیپری که داریم سابمیت میکنیم و انشالله چاپ میشه و انشالله ارائه میشه اینه. خب بریم سر بقیه داستان. ما 3 کلمه مهم یاد گرفتیم. خب چرا مقاله پژوهشی؟ چرا مقاله بنویسیم؟ برای اینکه دیگران بخونن، برای اینکه ما رو نقد کنن و برای اینکه پژوهش مثل یه دوی امدادی، یعنی همون اون کوچولویی که گفتم رو مرز. دنیای علم امروز انقدر بزرگه و انقدر پرشتابه که هر کسی، نمیدونم کارل ساگان اگه اشتباه نکنم میگه تو دنیای امروز هر کی میتونه فقط یه ربع معروف باشه پشت سرش میاد. خب بنابراین شما اون کوچولو رو که جلو بردی باید بدی به یکی دیگه که اونم یه کوچولو دیگه ببره جلو و اون خودخواهی رو بذاری کنار که بگی نه این زمین مال خودمه، فقط من میخوام ببرم جلو. درسته؟ این رو نه، این ما باید کاری رو که پیدا کردیم، مگه یه وقتی که ما به احساس میکنیم به یه نقطه‌ای رسیدیم که مثلا ممکنه به زودی یه چیز خیلی مهمتری پیدا کنیم که اون وقت مثلا یه خورده درنگ میکنیم، ولی اونجا هم باز این ریسک با ما همراهه که ممکنه یکی دیگه یه جای دیگه دنیا تو هم نقطه که شما هستید باشید. بنابراین عاقلانه است که هر چه زودتر محصول کارتون رو جایی ابراز کنید که اون زنبیلتون سر جاش گذاشته بشه، یعنی مشخص باشه که شما بودید که این رو انجام دادید. خب حالا پس مبادلات علمی، ارتباطات علمی به صورت کنفرانس، در یک کنفرانس صاحب نظرها دور هم جمع میشن، یافته هاشون رو عرضه میکنن و نقد میشن و نقد میکنن همو و هم فکر میکنن. گاهی وقتا شما توی یه کنفرانس میری مقالت رو ارائه میکنی، یکی اونجا پا میشه یه سوال میکنه، فکر میکنی این کارم میشد کرده. بنابراین حتما برید تو اینجور جاها، برید کارتون رو عرضه بکنید، برای اینکه اونجا یه وقتایی یه کامنتایی میتونید بگیرید. حالا این کنفرانس بود، ژورنال که دیگه خیلی بهتر، برای اینکه تو ژورنال یه آدم حرفه‌ای مقاله شما رو تعمق میخونن، نظر میدن و شما فکر میکنید که راست میگه ها، چقدر خوب بود این چیزی که گفت، من این کارم میکنم. درست شد؟ خب اینه مثلا تو IEEE مثلا ما به ژورنالا میگیم که ترانزکشن یعنی مبادله علمی. تو مثلا ACM میگیم communications، بازم یعنی ارتباطات. خب میرسیم به اون در حقیقت اون آناتومی که وعده‌اش رو داده بودیم، آناتومی مقاله پژوهشی. بهش میگیم ساختار ایمراد. این 4 تا رو یادتون باشه. ایمراد، I introduction، M متد، حالا بعضیا میگن material هم متد،
اون ایش انده برای اینکه بتونه خونده بشه. ریزالتس نتایج و دیسکاشن. من در دقایق آینده این 4 تا رو برای شما توضیح میدم. خب بریم سر اولی. اینتروداکشن. در اینتروداکشن 3 تا موومنت یا حرکت اساسی ما انجام بدیم که این چیزی که الان میگم، حالا جلوتر میریم اونو دقیق‌تر معرفی میکنم. لطفاً این 2 تا ساختار رو با هم قاطی نکنید. این 4 تا انگشت من یادتون بمونه: اینتروداکشن، متد، ریزالت، دیسکاشن. برای اینتروداکشن یه ساختار دیگه ارائه شده تحت عنوان کارز، مدل کارز. کارز حروف اول creating a research space. برای این کریت کردن research space، برای ایجاد کردن و جا انداختن یک فضای پژوهشی، این 3 تا یا 4 تا مرحله رو طی می‌کنیم. ایناست: اول بیان اهمیت موضوع. یعنی چی؟ من میخوام شما نگاه بکنید، مثلا برید، من خواهشم اینه که مثلا امروز حتما برید یکی از مقالات پژوهشیتون رو از یک نویسنده‌ای که مثلا قبولش دارید حتما نگاه بکنید و این مراحل رو تو شناسایی کنید. معمولاً مقاله ها مقدمه‌شون با یک گفتگویی در رابطه با اینکه این موضوع مهمه، این موضوع مورد توجه پژوهشگرانه. در رابطه با اهمیت ما 2 تا شاخص اهمیت داریم: یکی scientific relevance و یکی developmental relevance. علاوه ساینتیفیک یعنی اینکه این موضوع در جامعه علمی موضوع مورد بحثیه، دانشمندان تو اون زمینه در رابطه با این موضوع با هم صحبت میکنن، روی موضوع تحقیق میکنن. developmental relevance به این موضوع میپردازه که این موضوع نه تنها حالا اون تو اون قسمت ساینتیفیکش بحث مورد بحثیه، اینه که این موضوع در توسعه جامعه، فن و فرهنگ مؤثر، در دیولپمنت هم اثر داره. خب بنابراین رو اون اولین موومنتی که داریم چیه؟ بیان اهمیت موضوع. مثلا حالا مثلا فارسی خودمون رو بگیم، میگم مثلا دیدیم مقاله اینجوری شروع میشه، مثلا میگه امروزه شبکه‌های کامپیوتری دیگه خیلی مهمن، امروزه زندگی بدون اینترنت ممکن نیست، امروزه انرژی زیرساخت زندگی بشره، امروز نقل و انتقال خیلی چیز مهمیه. اینطوری معمولا با وجود اینکه حالا خدا وکیل هم نگاه بکنید بعضی وقتا این جمله هایی که مقاله ها رو باش شروع میکنیم همچین نگیم هم هیچ اتفاقی نمیفته، ولی قرار گذاشتیم اینطوری با هم شروع کنیم. مثل خودمون که صبح به صبح که به هم میرسیم میگیم سلام خوبی، 3-4 دفعه به هم میگیم خوبی، چطورید، نمیدونم، بعد ممکن راجع به هوا صحبت بکنیم، یه ذره راجع به ترافیکی که صبح اومدنی دید. اینا معنا نداره، ولی اسپیس رو، فضا رو برای گفتگو باز میکنه. خب بنابراین نگران این نباشید که اون جملات اول مقاله ها خیلی مینینگفول نیستن. عرف و رسمه که شما اینطوری شروع کنید. درست شد؟ معمولاً 1 الی 2 پاراگراف، خیلی زیادش نکنید. حد اکثر یه پاراگراف حدود 6-7 خط، نهایت 10 خط. راجع به اون اهمیت شروع کنید. یه چیزی رو من لازم میدونم که حتماً اشاره بکنم، اونم این که وقتی بدترین قسمت مقالات و سختترین قسمت مقالات از جمله همین قسمت بی اهمیتش. چرا؟ برای اینکه ماها معمولا یاد نگرفتیم که به صورت روشمند و سیستماتیک بنویسیم. 2 تا چیز در نگارش که حالا اون بچه‌هایی که امتحانات تافل و آیلتس و اینا خوندن یا دارن میخونن که بدن، 2 تا چیز تو نگارش گفته میشه مهمه، یکی فلو و یکی ایکویشن، جریان نوشتار و به هموستگی، همسنفی، همرأیی. یعنی چی؟ خلاصش حالا چون من اینجا قرار نیست رایتینگ درس بدم یه اشاره بکنم، چون من معمولاً بزرگترین بخشی که من تو مقاله‌های دانشجویان وقت میذارم برای ادیت کردنش همین اول مقاله است. چرا؟ برای اینکه
درسته که گفتیم نگرانی نباشید که خیلی مینینگفوله، ولی باید ارتباط معنایی داشته باشن اون کلمه ها به هم دیگه. کلمه بعدی حتما باید در جمله بعدی حتما باید در ادامه جمله قبلی باشه. یه قاعده سرانگشتی بهتون بگم برای اینکه ببینید یه نوشته خوبه یا نه. این چیزها یه خورده تجربیه، ممکنه یه جایی درست نباشه. بهترین حالت اینه که جمله بعدی رو با کلمه‌ای که جمله قبلی رو باش بستید شروع کنید. یعنی مثلا فرض کنید اگه اومدید گفتید که انرژی زیرساخت اساسی جامعه بشریه، بعد بیاید بگید که جامعه بشری از انرژی چه استفاده میکنه و کدوم ویژگی انرژیه که برای شما مهمه که قرار توی این مقاله بهش بپردازید. و معمولاً هم یه مدل ساعت شنی گفته میشه باید داشته باشه نوشتار. یعنی از یه به اصطلاح گستره خیلی وسیعی باید شروع کنید، بعد خورد خورد چیز شید، باریک شید، هی باریک شید تا اینکه به اون موضوع اصلیه که قصه مقالتونه بهش برسید. خب حالا اینو من این تیکه رو باز دوباره بهش میرسم، یه ذره بیشتر راجبش صحبت میکنم. بحث بعدی یعنی موومنت بعدی، حرکت بعدی تو نوشتن مقدمه، یه کاریه که بهش میگیم مرور ادبیات. ادبیات که میگیم منظور شعر و غزل نیست. ما اساساً اون چه که در یک رشته علمی چاپ میشه بهش میگیم لیترچر، ادبیات علمی منظورمونه. مرور ادبیات، لیترچر سروی یا سروایوال لیترچر، اون چه که نوشته شده. چرا این مهمه دوستان؟ به دلیل اینکه شما به دو دلیل مهمه. اول اینکه شما به خواننده و داور بگید من رشته خودم رو بلدم و اعتماد سازی کنید. دلیل دوم چیه؟ دلیل دوم همون اون یه اپسیلون کوچولوه بود. گفتیم که مرزهای دانش رو یه کوچولو جلو میبریم. خب شما اول باید استبلیش بکنید که مرزهای دانش کجاست دیگه. این لیترچر سروی برای همون، برای اینی که بیان کنید که امروزه تو این لحظه‌ای که من مقاله رو دارم می‌نویسم state of the art تو این زمینه چیه؟ state of the art یعنی چیزی که تو فرهنگ غربی هنر از علم بالاتره. بنابراین وقتی میگن که state of the art یعنی این دیگه از علم بالاتر شده، دیگه هنره، یعنی دیگه نوآوریه. خب پس تو لیترچر سروی ما میگیم که مرز دانش کجاست. چطوری این کارو میکنیم علاوه اجرایی؟ چی؟ بین 10 الی 20 تا، خیلی زیاد نشه، چون اگه زیاد بشه مقاله شما حالت مروری پیدا میکنه. یه مشکل دیگه هم پیدا میکنه و اون این که نرم افزارهای چک کردن سیمیلاریتی که هوشمند نیستن، نگاه میکنه میبینه که آخر مقاله شما 2 صفحهش با مثلا مقاله قبلیتون که احتمالاً بازم همین موضوع رو دارید کار میکنید یکیه، ارور میده. به شما میگه 20% 30% سیمیلاریتی داره. این یک چیزی که باید مراقبش باشید، خیلی هم رفرنس الکی ندید. بین 10 الی 20 تا مقاله مرتبط، جدید، معتبر. چه چیزایی تو انتخاب این مقاله ها مهم؟ یک این که اون مقاله ها ترجیحاً یک کار خاصی کرده باشن تو اون زمینه. 2 این که نویسنده های اون مقاله ها آدمای مهمی باشن. چرا آدمای مهم؟ به چندین و چند دلیل. اول اینکه خب آدمای مهم احتمالاً حرفاشون هم احتمالاً درسته. 2 البته ندلت لزوماً، ولی خب به هر حال جامعه علمی جامعه محافظه‌کاریه. به این راحتی به کسی گوش نمیکنه. دوم این که اون آدمای مهم معمولاً داورای ژورنالان یا شاگرداشون داورای ژورنالان. بنابراین شما اینا رسپکت بکنید، به نفع خودتونه. دیگه چی داشتم میگفتم؟ دیگه این که جدید باشه. یه استثناء داره این جدید بودن و اون کارهای
بیسیک یه فیلده. مثلا فرض کنید یه موضوعی رو شما دار کار میکنید که مثلا 20 سال پیش توسط 2 نفر تو مثلا آرژانتین اولین مقالش داده شده. شما باید به اون ارجاع بدید. بگید که این فیلد توسط این پیشنهاد شد. اولین مقاله تو این فیلد تو این زمینه داده شد. خب ولی به استثنای این باید سعی کنید مقاله هاتون مال 5 سال اخیر باشه. دیگه چی؟ ژورنال مهم، مجله مهم، مجله معتبر، کنفرانس معتبر. دیگه چی؟ اون ژورنال که دارید بهش مقاله سابمیت میکنید حتما باید چند تا ارجاع به اون بدید. به اصطلاح پالیتیکالش اینه که چرا؟ میگه به خاطر اینکه این نشون میده که این مقاله من به ژورنال شما مرتبط. واقعیتش چیه؟ اینه که هر ادیتوری دوست داره که ارجاعاتشو بالا ببره. ولی هر دو درست. خب اینا ویژگی های مقالاتیه که شما باید مرور کنید. مرورش هم اینطوریه. حالا دیگه نمیگم چون بلدید. میگن که مثلا فلانی اومد این کارو کرد. خوبه که در ادامه فلانی این کارو کرد، فلانی این کارو نکردم باشه. یعنی تحلیلتون انتقادی باشه و هدفگرا. هدفش چیه؟ کی میتونه بگه؟ هدفش اینه که بگه این کارو نکرده من مثلا زنده باد. آفرین. یعنی چی؟ یعنی میخواد بگید تهش، یعنی میوه این لیترچر سروی اینه که شما بیایید حالا اینجا که بیای یک گپ مشخص کنید، بگی این جا خالی بوده من اینجا میخوام بشینم. خب پس هدفگیری و جهتگیری اون تحلیل انتقادیتون این باشه که اون کاری که خودتون میخواید بکنید بگید که این انجام نشده یا به اندازه کافی انجام نشده. اما خب حالا چند تا راهنمایی برای اینکه اینجا شروعشو در نیارید. اولا شروعشو در نیارید. چرا؟ برای اینکه یه دفعه دیدید، اول اینکه ممکنه اشتباه کنید. دوم اینکه منصف باشید. وقتی دیگران رو دارید نقد میکنید نزنید لهشون کنید. حالا منصف بودن اساساً کاملاً به اصطلاح سودانگارانه است، برای اینکه آدم‌های موفق منصف هم هستن. چرا؟ برای اینکه اگه یه جای شورشو درارید ممکنه مقالتون بره زیر دست اونی که دارید زیادید لهش کنید. خب برای میخوام بگم هم سودانگارانش هم به قول معروف خدا پیغمبریش اینه که با انصاف نقد کنید. روش با انصاف نقد کردن اینه که زیر سوال نبرید کار هیچ کسی رو و در انتخاب قیدها و فعلهایی که اینجا دارید اینو می‌نویسید دقت کنید. مثلا هیچ وقت نگید این کارو نکرده، بگید این کارو به اندازه کافی نکرده، یا این کاری که کرده ببینید کن یه ذره با قیدهای مختلف فاصله بگیرید از قضاوت جزمی. بگید ممکنه این در مواردی درست نباشه. حتی تو نگارش آکادمیک رسمی انگلیسی میگن که شما اصلا فعل منفی به کار نبر. به جای اینکه بگی فلانی مثلا has not مثلا performed، بگو که has scarcely performed. به ندرت انجام داده، به سختی میشه گفت انجام داده. درست شد؟ خب نحوه نوشتن مرور مراجع در عمده مقالاتی که مربوط به مهندسی برق و کامپیوتریه به صورت نوشتن شماره مرجع و ما معمولاً تو جامعه علمی این رشته های ما برای آدما خیلی اهمیت قائل نیستیم، برای کار اهمیت قائلیم. و نحوه مرتب کردن مراجع در انتهای مقاله به ترتیب ارجاع در متنه. این یه روشه. یه روش دیگه است که در علوم انسانی خیلی مرسومه. اونجا میگن فریدونیان و همکارانش این کارو کردن تو متن مقاله ها، و نحوه ارجاع دادنشون هم همین جوریه. آخر مقاله هم به ترتیب حروف الفبا مرتب میکنن. علتش اینه که تو علوم انسانی شخص مهمه،
آراء شخص مهمه، ولی تو رشته‌های ما نه، ما خیلی سابجکتیو برخورد نمی‌کنیم، ما ابجکتیو نگاه می‌کنیم، میگیم اگه میتونی ثابت بکنی بیا بنویس ببینم میتونی، حالا هر کسی باشه. هرچند واقعیت امر این نیست که، واقعیت امر اینه که شخص مهمه، ولی به هر حال تو نوشتن مقالات گفتم این دو روش وجود داره. ممکنه علل خصوص تو انتشاراتی مثل بعضی از مجلات الزویر، بعضی از مجلاتی که مال تیلور اند فرانسیسه، اینا اون مدل اسم نویسنده هم بهش بر بخورید، ولی عمده کارهای ما با همین چیزه، شماره نوشتم. خب بعد اینکه مرمرجع گفتید، خب الان گفتیم که آخرش ما به یک پرسش پاسخ داده نشده یا پرسش به اندازه کافی خوب پاسخ داده نشده یا پرسشی که در تمام فضای صورت مسئله جوابش صدق نمی‌کنه برسیم. خب دیگه دنیای امروز دنیایی نیست که مثلا فرض کن یه پرسشی داشته باشیم که تا حال هیچ پاسخی براش نیست، جز مثلا مسائل مربوط به مسائل الهی و اینا که هیچ کس نمیدونه. خب ولی مثلا چیزای مربوط به علم رو معمولا چه میدونم تو هر زمینه‌ای شما دست بذاری، مثلا فرض کنید که 10 مقاله هست ولی بازم روش کار میشه. چرا؟ همون ویژگی دوی امدادی دنیای علمه که هر کی اومده یک حرکت کوچکی کرده و شما اونجا که اون به اصطلاح اون گپ رو دارید مشخص میکنید، یعنی اینکه دارید میگید که این کوچولوه مونده هنوز و من میخوام این کوچولو رو پر کنم. دقت کنید، نهید ادعا کنید که من دیگه تمام مسائل بشریت رو حل کردم و این مسئله جمع شد. یعنی میگن که strength of claim، قدرت ادعا باید متناسب با خود ادعا باشه و اصولا هم ادعای خیلی گنده نکنید، خیلی صادقانه، خیلی منصفانه بگید که بله این گپ بوده. خب حالا قسمت 4 چیه؟ اعلام صورت مسئله کار که معمولا چه شکلیه؟ حالا مثلا تو فارسیش معمولا یه پاراگراف جدید شروع میکنیم که این تو چشم بزنه، که میگید در این مقاله، یا انگلیسی که میگیم in this paper، درست شد؟ که اینجا ما میایم اون کانتریبیوشن رو میگیم. هیچ اشکالی نداره که خیلی رک و راست بیایم بگیم که کانتریبیوشن این مقاله به ترتیب زیره 1 2 3. نه تنها هیچ اشکال نداره، خیلی هم عالی. درست شد؟ پس این که باید چیکار کنیم؟ اعلام کنیم که توی این مقاله چه کاری انجام شد. خب گاهی وقتا تو مقاله هم ما میگیم که چرا این کاری که ما کردیم مهمه، که همون 2 رلوانس که گفتم، هم ساینتیفیکه هم مثلا بگیم اینداستریال یا دیولپمنتال، که به چه دلیلی این کارا مهمن و اینکه چرا مورد نیازه. این 2 بخش آخر به خصوص بخش 1-5 خیلی تو رشته‌های ما مرسوم نیست. ما معمولا خیلی اصرار نداریم که یافته ها رو تو مقدمه بیاریم، ولی اگه آوردید خوبه. اینا میتونید بگید. و نهایتاً ساختار، مثلا میتونید بگید که چی؟ دیدید حتما تو مقاله که مثلا the paper is organized as follows. مثلا این بخش سکشن 2 اینه، سکشن 3 اینه، که به نظر من اینو ننویسید چون بی خود هدر دادن یه پاراگراف. خب این به اصطلاح بخش introduction بود. یه سوال میتونیم جواب بدیم. نیست؟ خدا شکر. خب بعد از بخش گفتیم چی؟
introduction, method, result, discussion. یک بخشی قبل از متد میتونه باشه که در اون ما یه موضوعی رو که احساس میکنیم که خواننده معمولی اون فیلد، اون مقاله ما باش ممکنه آشنا نباشه. مثلا ما یه متدی رو استفاده کردیم که اون متد خیلی متد جدیدیه. یه نظریه ای رو ما آوردیم استفاده کردیم که اون نظریه خیلی جدیده که در یک سکشن بسیار کوتاه تحت عنوان همون عنوان اون بخش یا میتونه تحت عنوان بک‌گراند یا پیش زمینه آورده بشه، اون متد یا اون نظریه رو توضیح میدیم. ولی دقت کنید اونجا نشینید درس بدید، کوتاه و ارجاع که اینه، یه خلاصه ای ازش بگید و ارجاع بدید. من که میگم اصلا این کارو نکنید، ولی اگه استادتون اصرار داشت این کارو بکنید، سعی کنید اینو زیاد نکنید، چون این نقطه ضعف برای مقاله، یعنی خلوص کار شما رو میاره پایین. ولی تو بعضی رشته ها مرسومه. تو بازم میگم این دقت کنید، کل این کارگاه چون ما اینجا از رشته‌های مختلف دوستانی رو دارن، تو دیسیپلین‌های علمی یه چیزایی مرسومه که با همه فرق میکنه. بنابراین اون چه که من اینجا میگم مطمئناً چیزی که استادتون میگه حتما ارجحه. پس ولی به هر حال به طور کلی میگم کلاً مقاله پژوهشی رو نکنید کتاب آموزشی. سعی کنید پرهیز کنید از آموزش دادن. و متد. عمده مقالاتی که ماها کار میکنیم توی این دوتا دانشکده توسعه روش و ابزار و عموماً وقتی از ما بپرسن که نوآوری یا کانتریبیوشن چیه، عموماً کانتریبیوشن ما پیدا کردن راهی برای بهبود عملکرد یک ابزار، یک متد، یک الگوریتم یا همچین چیزایی دیگه. بنابراین مقالاتی که ما می‌نویسیم وزن قسمت کانتریبیوشنش تو همین تیکه است. یعنی عملاً اینجا هستش که ما داریم عرضه می‌کنیم کاری که ما داریم اینجا می‌خوایم چاپ کنیم، می‌خوایم اینجا پرزنت کنیم چیه. خب این دیگه بسته به موضوعی که هر کدوم از ماها داریم کار می‌کنیم، شکل ارائه بخش متد متفاوته. مثلا فرض کنید دوستانی که سخت افزارن، الکترونیکن، رباتیکن، اینا خیلیشون یک ابزاری رو به صورت فیزیکی میسازن. در نتیجه مثلا باید بلوک دیاگرامش رو بذارن، مدارش رو بذارن، ترجیحاً اگه ساختن یا عکس از بردشون بذارن. بازم میگم اینا هیچ وقت کلی نیست، مثال دارم میگم. خیلی از ماها که تو زمینه شبیه سازی کار میکنیم باید فلوچارت، سودوکد، توضیح نحوه عمل کرد، اینجور چیزها رو بذاریم. درست شد؟ پس به یه روشی اون نوآوری، اون کاری رو که داریم عرضه میکنیم اینجا باید بیاریم. عده کمی از ماها کارمون کار تجربی بوده، خیلی کمه. من فکر کنم مثلا ممکنه بعضی از دوستان نرم افزار و دوستان مهندسی پزشکی باشن که اون چیزی که دارن عرضه میکنن یه کار تجربی باشه. تو اون کار تجربی معمولاً متد یکسانه. تو عمده مقالات مربوط به کارهای تجربی متریال هم متد یه روش نمونه برداریه، یه روش سمپلینگه، یه روش آمارگیریه که میگم این خیلی موضوع صحبت ما نیست، ولی صرفاً جهت این که بدونید که مقالات همه رشته‌های دیگه مثل مقالات شما نیست. تو اون رشته‌ها بخش متریال و متد خیلی کوچولوه و اونجا وزن اصلی تو ریزالت که اونجا رفتن اون نمونه برداری، اون جامعه آماری، اون آوردن چی از توش در آوردن. خب ما اینجا فرمول بندی داریم، مثلا خب هم کلامیه، هم میتونه ریاضی باشه، هم میتونه مثلا
راه حلی که میگیم فلوچارت، بلوک دیاگرام، مدار، خود عکس و امثال. خب اما نتایج. چرا نتایج؟ برای اینکه وقتی شما یه روشی ارائه کردین انتظار میره که در یه مثال عملکرد روشتون رو نشون بدید. پس میایید مثلا فرض کنید اگر شبیه سازیه میگید که من این به اصطلاح روشم رو آوردم به این داده ها، به این شبکه، به این کیس اعمال کردم و نتایجش این شد. خب این هم یه چیز سرراستیه. معمولا ارائه نتایج به صورت گراف، به صورت جدول و امثال هم به این صورت، به صورت بیان یه سری به اصطلاح پرزنتیشن عددیه. خب چی مهمه؟ این که ما اینجا یک من ترجمه اسمشو میذارم، بعضی میگن تفسیر ولی تفسیر نیست، تعبیره. حالا میگم یعنی چی. حتما تو مقاله ها خوندید مثلا میگه که چی؟ نمودار فلان در شکل 4 ملاحظه میشود که مثلا فرض کنید چی رو بر حسب چی نشون داده. دقت کنید پیش خودتون نگید من اونجا زیرنویس و بالا نویس شکل و محور ایکس و وای رو گذاشتم پس کفایت میکنه. نه، تمام شکلایی که تو مقاله هستن باید تو متن مقاله، فرق نمیکنه مقاله نه، فقط هم مقاله نه ها، تو تز و رساله هم همینه ها، باید تو متن نوشتاری به اون شکل ارجاع بشه، باید اون شکل معرفی بشه. فرق نمیکنه، جدول هم همینطور باید حتما معرفی بشه. مثلا اگر جدوله ستوناش بگن که اینا چی هن، توضیح داده بشه که در چه شرایطی این داده ها به دست اومده. اما تفسیر نکنید. چرا؟ برای اینکه تفسیر یه جای دیگه داره، بحث. تفسیر رو نگه دارید برای بحث. خیلی از مقالاتی که علل خصوص تو آی تریپلی چاپ میشن شما نگاه بکنید بخش دیسکاشن ندارن. یه ریزالت، یه سیمولیشن ریزالت داره، بعدش یه کانکلوژنز. دقت کنید کانکلوژنز با این فرق میکنه. کانکلوژنز اصلا جزء اون 4 تا نیست. کانکلوژنز یه چیز فرعیه، جمع بندیه. خب دیسکاشن بسیار بخش مهمی از یه مقاله است. تو دیسکاشن چیکار میکنیم؟ اول میایم هیته درستی این داده هایی رو که ارائه کردیم روشون بحث میکنیم. مثلا میگیم که ما این آزمایش رو، این شبیه سازی رو راجع به فلان شبکه، راجع به فلان مثال آوردیم، پیاده کردیم و این نتایج رو به دست آوردیم. آیا فکر میکنیم که در جاهای دیگه هم درسته؟ راجع به جنرالیتی و تعمیم این چیزی که داریم عرضه میکنیم بحث کنیم. بگیم که فکر میکنیم که این دیگه کجاها درسته و بگیم که کجاها درست نیست. بگیم که به دلیل فرض‌هایی که تو اون قسمت اول مقاله ما کردیم چه محدودیت‌هایی در پژوهش ما به وجود اومده. دقت کنید، یک مقاله خوب رو تو دیسکاشنش میشه شناخت و یه مقاله بد مقاله‌ایه که با 2 تا گراف تموم میشه، بدون توقف میشه ردش کرد. و خیلی از مقاله های دانشجوی ما اینجوریه. شبیه سازی کرده، 3 تا گراف پرینت گرفته، چیز کرده، از اون افزارش تو مطلب بوده، هر جا بوده، آورده گذاشته تو مقاله، تمام. بچه هم یه دونه کانکلوژن گذاشته. کانکلوژنش هم بحث نداره. گفته اینا انجام شد، شبیه سازی هم کردیم، گرافا هم دیدید دیگه، تمام شد. خب اینو میشه فوری رد کرد. چرا؟ چون بحث نداره. برای اینکه کار شما که کار مکانیکی نیست که شما باید بحث کنید. خب حالا تو بحث دیگه چه چیزی مهمه؟ این که اون روشی که رو ارائه کردین ما فقط یه مثال ازش زدیم.
آیا با یه مثال میشه پذیرفت یه روش درسته؟ نه. باید ولیدیشن انجام بدیم. صحه گذاری یا اعتبار سنجی یا حالا یا اوالیویشن یا ولیدیشن. خب ولیدیشن معمولا گفته میشه دو روش داره، یا ولیدیشن یا اینترنال یا اکسترنال. اکسترنالش چطوره؟ خب مگه شما نمیگی من یه روشی ابداع کردم که در یه فضای بحث بزرگتری از روش‌های قدیم درسته؟ مثلا شما میگی من یه روشی ابداع کردم که مثلا فرض کن فرض‌های دوتا مقاله قبلی رو یه ذره سختگیرانه تر، یه ذره فضای بزرگتری اگر بگیری بازم جواب میده. خب باید نشون بدی. خب چطوری باید نشون بدی؟ دو تا چیز رو باید نشون بدی. اول باید نشون بدی اون کاری که ادعا کردی انجام دادی یا نه. برای این کار باید با همون داده های یه مقاله قبلی برید اون محاسبه، اون شبیه سازی رو انجام بدید و نشون بدید به همون جوابا میرسید. بگن من از کجا بدونم شما روش درسته؟ بچه هم اکثرا به دانشجوها میگی چرا این کار رو نکردی؟ میگه استاد من روشم خیلی فرق میکرد، یا من شبکه‌ام فرق میکرد. خب به من چی تو شبکت فرق میکرد؟ برو با شبکه همون انجام بده. نه من شبکه‌ام خیلی پیچیده تره. ببخشید من دارم راجع به شبکه صحبت میکنم چون بیشترمون برقی هستیم، با مدار و اینا سر کار داریم، ولی خب این قابل تعمیم هست. بگیم کیس من، ببخشید شما برو با اون کیس آسونه اول نشون بده اون کار مورد ادعات رو انجام دادی، بعد بیا تو اون کیس سخته بگو خب دیدید که من اون کار درسته رو انجام دادم، بعد حالا بیایید نگاه بکنید که اون کار درسته رو بهتر از اون قبلیه انجام دادم. پس دو تا چیز شد، یک انجام کار درست، دو انجام درست کار. اول نشون بدید کار درسته رو انجام دادید، افکتیوه. دو نشون بدید که افیشنته، یعنی اون کار درسته رو بهتر از قبل. مثلا فرض کنید اول نشون بدید که این روش حلتون به جواب درست میرسه، به همون جواب درست قبلیه میرسه، بعد مثلا نشون بدید زمان محاسباتتون بهتره، یا نشون بدید دقتتون بهتره. درست شد؟ به این میگن external validation که مستلزم مقایسه با یک کار پیشینه. درست شد؟ بعضی وقتا external validation امکان پذیر نیست، یا نه حتی داور با external validation راضی نمیشه. میگه من از کجا بدونم که روش تو نسبت به فرضهات خیلی حساس نیست؟ این هم حرفیه. چیکار باید بکنید؟ باید برید آنالیز حساسیت کنید که نشون بدید که به اندازه در واقع نوعی روباستنس رو نشون بدید. نشون بدید که به اندازه حدی از تغییر در فرضهای اولیه بازم روش شما جواب میده. درست شد؟ به این میگیم internal validation. validation خیلی مهمه، یعنی عملاً خیلی بعیده که شما بتونید یه مقاله ژورنال رو بدون ولیدیشن خوب چاپ بکنید. خب ما تقریبا میشه گفت که ساختار ایمرادمون انجام شد. حالا من یه بحثی در رابطه با خود اون مدل کارز دارم. همونطور که گفتم مدل کارز اینجوریه. این تکرار همون introduction method result discussion. این همون مدل ساعت شنی است که گفتم شما از یه بحث از یه بحث مثلا کلی اینجا نگاه کنید. چرا نمیاد؟ آها ببینید اینجا رو از یه بحث جنرال شروع میکنید هی اسپسیفیک میشید. تو موقع ورود به متد دیگه شما صورت مسئله‌تون رو مشخص کردید، یعنی دیگه به اندازه کافی ریز شدید.
متد و ریزالت بحث راجع به اون صورت مسئله است و اون فرضها در همون حیطه فرضها میاد رو چی؟ رو دیسکاشن. تو دیسکاشن دیگه دامنه خیال باز میشه. شما میتونید بگید با سناریوهای واتیف، میگید اگه اینطوری بود بازم میتونست اینجوری بشه، اگه اونطوری بود بازم میتونست اینجوری بشه. درست شد؟ یه آنالیز قشنگی شده راجع به جمله ها. تو اینتروداکشن جمله های حال معمولاً به کار میره. ارجاعات زیاد داریم، سایتیشن زیاد داریم. تو روش، تو متد، تو بیان متد گذشته هم داریم. تو ریزالت بیشترین جمله‌ای که استفاده میگیم که این نتایج داده شد گذشته است و تو دیسکاشن دوباره جملات حال به کار میره. بریم رو اون قصه کارز. تقریبا نیم ساعت دیگه از وقتمون باقی مونده و این کارز رو تقریبا گفتم بهتون. حالا اینو من چجوری بود اینو رو میچرخوندیمش؟ کنترل. آها درست شد. خب این یه ذره بزرگش کنم. دوستان اینو گفتم، فقط یه بار دیگه میخوام از روی این تاکید بکنم که اون 4 تا موو اصلی ایناست. یک، making a centrality claim، همون ادعای اولیه. بعد making topic generalizations و reviewing items of previous research. خب بعد اینکه اون previous research رو اومدید گفتید، بعد می چیکار میکنید؟ میید کانتر کلیم میکنید. میگید که با وجود اینکه اینو اینجوری گفته بودم ولی من به این نتیجه رسیدم که یه جور دیگه است. یا indicating a gap، میگید که نه مثلا اینجا خالیه. یا raising a question، یه سوالی رایز میکنید. و یا اینکه continuing a tradition، میگید که اینا اینطوری بودن ولی این باز میتونه ادامه پیدا بکنه. و تو موو 3 اینا میایین چیکار میکنین؟ اهداف رو بیان میکنید و ساختار مقاله رو میگید. خب تو این به اصطلاح 2-3 تا فایلی که من براتون آموزش زحمت کشید براتون فرستاد، برای دوستانی که برای اولین بار میخوان مقاله انگلیسی بنویسن، در واقع یه تعداد مثال برای ایده گرفتن برای اینکه چطوری میتونیم به خصوص موقعی که میخوایم شروع بکنیم اون جمله اول شروع آدم هی راه نمیفته. یه ایده ای اگه مثلا بگه مثل این بنویس خیلی آدمو کمک میکنه. مثلا برای centrality claim اینه، مثلا نگاه کنید the effect of یه چیزی has been studied extensively in recent years. چیزای اینطوری. یا of many یه چیزی، اون یکی چیز have been the most extensively studied. ببین اینا همون centrality claim هست. یا topic generalization میگه چی؟ میگه the general features of یه چیزی، ببخشید این یه چیزی که میگم اون 3 نقطه هست are well known. این topic generalizationه، میگه که این عمومیه، وسیعه. بسیار خوب. دیگه ببینم چی دارم که من فکر میکنم که اون به اصطلاح اصل قصه امروز رو گفتیم. خب فکر میکنم اینو من بیام بیرون دوباره برم تو راحت تر. خب اینا همینو بود. یه چند تا توضیح هم راجع به زبان معموله و چند تا مثلا قاعده سرانگشتی راجع به نوشتم.
یکی این که دقت کنید به خصوص ما ایرانی‌ها خیلی عادت به نگارش روایی داریم، خیلی قصه گوییم ما و به خصوص ساختار زبان فارسی یه جوریه که میگیم چی؟ میگیم از آنجا که اینجوری است اونطوری است. این تو نگارش علمی مرسوم نیست. تو نگارش علمی اول میان میگن اونطوری است چون اینجوری است. اینو خیلی دقت کنید. این مسئله باعث میشه که مقاله هایی که بچه های ایرانی می‌نویسن چه فارسی چه انگلیسی فرقی نمیکنه. این اشکالو داره که خیلی قصه پردازی داره، مطول و خیلی طولانیه. دقت کنید، اول نتیجه رو بگید بعد علتش رو بگید، نه اینکه اول علل رو بچینید بعد بگید پس در نتیجه اینجوریه. این یه به اصطلاح حالا بگیم کامنت یا هرچی. یه چیز دیگه که باز به خصوص برای فارسی زبان‌ها خیلی مهمه، وقتی دارن انگلیسی می‌نویسن یه قاعده است، میگه که light before heavy. فرض کنید که فعل مرکز ثقل جمله باشه، حد اکثر 5 تا کلمه تا فعل شما مجازید بنویسید. ما تو زبان فارسی چون عادت داریم فعل رو بذاریم ته کلمه، عادت داریم که مثلا 3 خط بنویسیم آخرش فعل رو بیاریم. ولی تو انگلیسی معمولاً زود میخوان فعل رو ببینن. این باعث میشه که به اصطلاح ساختار جملات ما این اشکال رو داشته باشه. راجع به انتخاب کلمات، یه سری کلمات تو نگارش انگلیسی واژه‌های عامیانه است که مرسوم نیست. حالا من نمیرسم همه رو بگم، ولی اینجا میخوام صرفاً توجه شما رو به این موضوع جلب بکنم. یک، فعل to be، فعل کمکی به عنوان فعل، have به عنوان داشتن، اینا ضعیفن. اگه میخواید بگید که have بنویسید possess. یه سری واژه‌ها عامیانه به حساب میاد. مثلا فرض کنید که مثلا بات عامیانه است، به جای بات بنویسید however. فریزال ورب ها در نگارش آکادمیک مرسوم نیستن. مثلا have to تو نگارش آکادمیک مرسوم نیست، باید بنویسید که should مثلا. دیگه خب من فکر کنم دیگه برای یک کلاس یا یک کارگاه به اصطلاح آغازینه برای نگارش همینقدر کفایت بکنه و ما فکر کنم اگر تمایل به پرسش و پاسخ باشه بتونیم یه مدتی رو به پرسش و پاسخ اختصاص بدیم اگر سوالی باشه. مرسی که گفت. ببینید بچه ها، ابسترکت عملاً میشه گفت فشرده اینتروداکشن، به استثنای این که لیترچر ریویو نداره. ابسترکت معمولاً یک جمله برای سنترالتی کلیم میخواد و بعد باید تو ابسترکت به زبان خیلی ساده باید توضیح بدید تو این مقاله چیکار انجام شده. قبل از اینکه بگید چیکار انجام شده یه مقدارم باید راجع به اهمیت اون موضوع بگید، همون سنترالتی کلیمه. بنابراین ابسترکت این ترتیب شروع میشه. انزه یه جمله راجع به اهمیت موضوع، یکی دو جمله پشت سر هم با رعایت همون فلو و کوهژنی که گفتیم در رابطه با اینکه برسونیم به این نقطه که این صورت مسئله‌ای که می‌خوایم به اصطلاح اینجا بهش بپردازیم موضوع مهمیه، هم تو جامعه علمی مهمه، هم تو جامعه مثلا بگیم صنعتی و بیزنس و اینا. و مهمترین بخش ابسترکت دوباره همون کانتریبیوشن رو باید بیاریم تو ابسترکت بگیم. مشکل ابسترکت اینه که محدودیت کلمه داره و ما باید خیلی فشرده بنویسیم. دیگه بله. مرسی. آفرین. اینکه چی کار
یه بار توی دایرکشن میگم باید دقیقاً بگید که واضحاً چیکار کنیم. بعد چه اون کانتنتس از فالوز هم که مثلا سکشن فلان اینا دیگه دوباره گفته میشه. بعد هم تو کانکلوژن باید بگیم این 4 رو عملاً یه زیادگی نیستش که 4 رو ما میگیم حالا 3-4 رو تقریباً کار کردیم. آخه هر کدوم از این بخش و فانکشن خودشو داره. مثلا ابسترکت فانکشنش اینه که شما رو به این نتیجه برسونه که مقاله رو دانلود کنید. بنابراین ابسترکت باید جذاب باشه. جذاب به معنای این که نظر شما رو جلب بکنه که ها من این اونه که میخوام. من اینو باید بگیرم. خب بعد تو ابسترکت باید خیلی تلگرافی بنویسید. تو اینتروداکشن نه، وقت دارید مفصل بنویسید که چیکار کردید. تو اون از فالوز اینا نه، تو اونجا کانتریبیوشن نمیاد. تو اونجا فقط تیتر بخشا رو میارید که به نظر من اصلا نیارید. ببخشید من جسارت میکنم. نظر من اینه که نه نیارید. البته به مقاله خودم رو بخونید دانشجو چون دوست دارین بذارم میذارم، منم پاک نمیکنم. ولی به نظر من لازم نیست، معنی نداره. شما میتونید مقاله رو نگاه بکنی معلومه که چیه دیگه. اون از فالوزه برای حالتی که شما شما کانتریبیوشن ها رو نگفتی. مهم اینه که این مقاله کارش چیه، نه اینکه شما که برای یه مقاله 8 صفحه‌ای 10 صفحه‌ای لازم نیست فهرست بدی که. تو کانکلوژن دقت کنید. کانکلوژن صرفاً میگید که اون کاری که ما ادعا کردیم انجام دادیم. اون چیزی که احتمالاً مد نظر شماست دیسکاشنه. تو دیسکاشنه که شما باید اون ساعت شنیار یادتونه؟ تو دیسکاشنه که باید بیاید بگید که یادتونه گفتم اینجا جواب میده، نکنید جواب داد. 1 2 نکنید جواب داد، اینجا هم جواب میده، در این حالت هم جواب میده، اگه اینطوریش هم بکنی جواب میده، اگه این فرضها رو یه ذره بازش هم بکنی باز جواب میده. به این ترتیب. یعنی اینجا شما در حقیقت داری بازاریابی میکنی برای کارت. نه، فیوچر ورک رو آخر کانکلوژن میاری. منظور تو اینه؟ کلا خاصه مثلا کلا کانکلوژن و دیسکاشن عموما با هم دیسکاشن و کانکلوژن رو بعضی وقتا با هم میگن. جدا نمی‌کنن کانکلوژن و دیسکاشن. نه من توصیه نمی‌کنم دیسکاشن رو با کانکلوژن ادغام کنید. اگه خواستید دیسکاشن رو میتونید با ریزالت ادغام کنید، ولی فصل مشترکشو جدا کنید خودتون. یعنی یادتون میاد گفتم که اونجا که دارید داده رو تعبیر میکنید دیگه بحث نکنید، برید یه پاراگراف دیگه بحثشو بیارید. از اونجا که بحث شروع میشه دیسکاشن. حالا ممکنه شما تیترش هم نزنید دیگه. سوال نداریم؟ قبل اینکه شما دو تا سوالاتون یادتون نره، یه چیزی که یه چیزی یادم افتاد پیرو سوال شما که یادم رفت. خب شما میتونید بگید. شما مهمتره مهم نیست. شما چی میخوای بگردی پیدا کنی؟ آخر اینتروداکشن. اصلا نمیخوای بقیه مقاله رو بخون. اگه هم ننوشته مقاله رو بنویس دور. چون باید نوشته باشه. اگه ننوشته یا پارتی داشته مقاله رو چاپ کرده یا خیلی مقاله خوبی نیست، یا خیلی آدم کلفتی بوده با اسم و رسم خودش. چون باید بگه دیگه، باید بگه. مگه میشه مقاله نگه من چیکار کردم؟ یا مثلا فرض کن شما مثلا توی یه مقاله، مهمترین چیزی که توی یه مقاله برای ما مهمه اینه که میگیم خب چیکار کرده، که باید به زبان ساده و روشن. اصلا من نظرم اینه که اصلا بنویس که کانتریبیوشن های ما اینه. یه چیزی من یه چیزی یادم میاد. یه چیزی که شما موقعی که دارید مقاله می‌نویسید برای یه مجله، اصطلاحاً میگن که یه کاور لتر باید بنویسید و بدید به اصطلاح سردبیر اون مجله. توصیه اول این که هیچ وقت خودتون مقاله رو به مجله سابمیت نکنید، حتما استادتون این کار رو بکنه.
برای اینکه برای ادیتور مهمه که این مقاله رو یه استاد داره سابمیت میکنه یا یه دانشجو، و معمولاً بهتره که استاد بنویسه که این محصول کار مثلا تز فوق لیسانس یا دکتری دانشجوی منه. خب بعد تو اون کاور لتر باز هم باید کانتریبیوشن ها بیاد. نه تنها کانتریبیوشن ها بیاد، بلکه اهمیت، یعنی رلوانس و ایمپورتنس کار هم باز باید بحث شه. یعنی تو کانتریبیوشن شما، کانتریبیوشن اینجوریه، من عذر میخوام، تو کاور لتر میام میگه که این مقاله با این عنوان که مثلا خروجی تز فوق لیسانس یا دکتری دانشجوی منه، جهت بررسی به این مجله تقدیم میشه. تو پاراگراف بعدی میتونید یه پاراگراف راجع به اهمیت موضوع بگید که به نظر من اگه نگیدم هیچ اتفاقی نمیفته. خارجی ها از خلاصه حرف زدن خیلی خوششون میاد، هر چقدر میتونید خلاصه حرف بزنید. و بعد بیاید بگید که کانتریبیوشن ها چیه و همینطور بیاید بگید که چرا فکر میکنید که این دقیقاً حتی با همین شفافیت که I believe، من باورم اینه که این مقاله ارزش چاپ تو مجله شما رو داره به این دلایل، به این شفافیت. شما جوابتون رو گرفتین؟ اینجا یکی سوال داشت. زمان فعلا استفاده شده که توی پاراگرافی برای کانکلوژن می‌نویسیم باید همشون گذشته باشه؟ میتونید گذشته، آره، چون دارید از یه قصه‌ای که تموم شده دارید. ما معمولاً می‌نویسن نیده بیان شد، به این نتایج حاصل شد. آره. درست. تو کانکلوژن بعد حتما باید اینجوری باشه یا نه میتونیم اینطوری که نکنید، اینا یه مقداری فتواییه. ممکنه یه استادی بیاد بگه که نه اینجوری، ولی به نظر من باید گذشته باشه. بله؟ استیبلیت کردن روی نوتیشن ها مثلا فلانچیز معمولا فلانچیز الان تعریف کنیم که پس میگن که اینا آخر اینتروداکشن نه، یعنی علائم ریاضی و اینا مثلا فرق مقاله مثلا بگیم موضوع مثلا چون متوسطی فلانچیز میشن متغیر ریاضی رو میگید یا ابریویشن ها رو میگید؟ متغیر ریاضی معمولاً بستگی داره به ژورنال، بستگی داره. حتی بعضی ژورنال ها میگه بر آخر، ولی مرسوم اینه که قبل اینتروداکشن باشه، قبل اینتروداکشن. ولی ژورنالتون رو نگاه بکنید، مقاله های قبلی ژورنالتون رو، ولی معمولاً ژورنال آی تریپلی، حالا حداقل تو فیلدی که من کار میکنم، قبل اینتروداکشن میاره. بله؟ مرسی. یه مثال خیلی واضحش اینه که ببینید شما مثلا یه طراحی انجام دادید. خب برای طراحیتون بذارید به یه زبانی حرف بزنم که بیشتر شماها به اصطلاح زبان مشترکتونه. تو مثلا طراحی مدار وقتی شما میخوای یه طراحی انجام بدی، یه سری پارامترها داری برای مدار. خب وقتی که مدار رو طراحی میکنی، مثلا فرض کن یه مقاومت، یه سلف، یه خازن گذاشتی تو مدار، این شده. آیا لزوما وقتی میری بازار یه سلف، یه خازن، یه مقاومت میگیری، آیا عیناً همین عدده؟ نه. بنابراین باید یه تولرانسی داشته باشه. ما حساسیت طراحیمون رو نسبت به پارامترهای مدار باید بررسی کنیم و ببینیم که این حساسیت چقدره. به این میگیم آنالیز حساسیت. آنالیز حساسیت نسبت به پارامترها، آنالیز حساسیت نسبت به فرضها. چقدر خروجی مسئله شما نسبت به هر یک از فرضهای صورت مسئله‌تون حساسه. آیا مثلا فرض کن این روش شما میتونه 5% تغییر در میزان ورودی فرض رو تحمل کنه؟ این یه ویژگی خوبه برای یه روش دیگه. برای اینکه میگه تا 5% هم اگه این بالا پایین شد، بازم جواب همینه. حالا برعکس، یه جاهایی ما خروجیمون باید تابع یه ورودی باشه، اونجا باید حساسیتش بالا باشه. درستم بگم؟ دیگه سوال؟
خب خودتون رو تشویق کن.